بانوید خداوند، سرخط مهمترین خبرها از افغانستان و جهان. درخواست جالب سراج الدین حقانی از هزارها. جزئیات تهدیدهای جدید داعش به شهر کابل. جان باختن یک پزشک زیر شکنجه طالبان. و در ادامه این گزارش، اوکراین خواهان کمک نظامی از کشورهای اروپایی است. برای جزئیات بیشتر این گزارش را تا آخر بیننده باشید و برای تازه ترین خبرها کانال شهر نیوز را دنبال کنید. سراج الدین حقانی میگوید که انتظار داریم قوم هزاره از نیروهای طالبان حمایت کند. سراج الدین حقانی در دیدار با شماره از متنفذین اهل تشیع گفته است که طالبان برای تأمین امنیت مردم به شمول قوم هزاره کار خواهد کرد. بر اساس خبرنامه وزارت داخلی طالبان، سراج الدین حقانی در دیدارش گفته است که انتظار می‌رود قوم هزاره نیز از نیروهای امنیتی طالبان حمایت کند. وزارت داخلی طالبان گفته است که شیخ عبدالناصر بامیانی، سید صوفی گردزی و احمد حسین سنگردوس در دیدار با سراج الدین حقانی از کارگردهای وزارت داخلی طالبان ستایش کرده و اطمینان داده است که از هیچ سعی و تلاش در جهت حاکمیت و تقویت نظام امارات اسلامی افغانستان دریغ نخواهند کرد. باید افزود که طالبان در حالی از تأمین امنیت هزاره ها سخن می گوید که بعد از تسلط گروه طالبان بر افغانستان، حملات بر هزاره ها افزایش یافته است. و در ادامه این گزارش، به نقل از سازمان ملل، داعش سفارتخانه های چین، هند و ایران را در کابل تهدید کرده است. سازمان ملل گزارش داده است که داعش سفارت های چین، هندوستان و ایران را در افغانستان و شهر کابل تهدید کرده است. با گزارش این رسانه، مقامات سازمان ملل گفتند که داعش با این تهدید سعی میکند طالبان را از کشورهایی که متحد به دیپلماتیک طالبان به حساب میروند منزوی کند. بر اساس این گزارش، تهدید داعش علیه سفارتخانه ها در کابل بخشی از یافته های گزارش سازمان ملل است. قرار است که مقامات سازمان ملل گزارش خود را روز پنجشنبه در شورای امنیت سازمان ملل ارائه کنند. در این گزارش آمده است که داعش با چنین تهدیدهایش تلاش می کند روابط بین طالبان و کشورهای مهم منطقه را تضعیف کند. سخنگوی طالبان روز یکشنبه تایید کرده است که دیپلمات‌های عربستان کابل را ترک کرده است. سبح الله مجاهد گفته است که این دیپلمات‌ها به دلیل فنی به طور موقت کابل را ترک کردند و بعد از یک هفته دوباره به این شهر برخواهند گشت. بعد از ترک دیپلمات‌های عربستان، خبرگزاری رویترز به نقل از منابع گزارش داده است که دیپلمات‌های عربستان کابل را به علت نگرانی از حملات تروریستی ترک کردند و به کشور پاکستان جابجا شدند. باید افزود که بعد از به قدرت رسیدن طالبان، داعش حملات گسترده‌ای را در مناطق پرجمعیت افغانستان انجام داده است. در حال حاضر گروه داعش در مقابل حاکمیت طالبان یکی از جدی‌ترین تهدیدات امنیتی محسوب می‌شود. داعش مسئولیت حملات مرگبار علیه سفارت‌های روسیه و پاکستان و همچنین مسئولیت حمله محل اقامت شهروندان چینی را در کابل بر عهده گرفته است. سفارت هند در کابل به طور کامل فعال نیست، اما سال گذشته یک بخش آن برای هماهنگ کردن کمک‌های بشردوستانه دهلی نو به مردم افغانستان بازگشایی شده بود. بر اساس گزارش منابع، تهدیدهای داعش اقدامات طالبان را در راستای برقراری روابط بین‌المللی و کسب مشروعیت و جلب کمک‌ها را با شکست مواجه می‌کند. باید افزود که بعد از تسلط طالبان، تقریبا تمام سفارت‌های غربی از جمله ایالات متحده به قطر منتقل شده است. و در ادامه این گزارش، یک پزشک زیر شکنجه طالبان کشته شده است. یک پزشک که 3 روز قبل از سوی طالبان بازداشت شده بود، زیر شکنجه جان می‌بازد. خانواده ناصر خالد، پزشک و استاد دانشگاه، میگوید که طالبان او را روز یک شنبه از خانه‌شان در کابل بازداشت کردند و به روز چهارشنبه با خانواده‌اش تماس گرفتند و گفتند که جسدش را تسلیم شوند. خوشحال نبی‌زاده، رئیس پیشینه صحت عامه کابل، میگوید که برادرش یک پزشک بوده و به مردم کمک میکرد، اما طالبان او را بازداشت کرده و بالاخره کشتند. بلال کریمی، معاون سخنگوی طالبان، به تماس با آمو پاسخ نداده، اما منابع در بامیان میگوید که طالبان این پزشک را بازداشت کرده بود، ولی پزشک زیر شکنجه کشته شده است. خانواده ناصر میگوید که قرار است جسد او را به روز پنجشنبه در کابل به خاک بسپارند. در تازه ترین رویداد، 3 هفته پیش طالبان محمد اسکر، یک باشنده ولسوالی سانچارک ولایت سرپل، را از خانهش به اتهام عضویت در جبهه مقاومت بازداشت کردند و همان روز جسدش را به خانواده‌اش تحویل دادند. با این حال، نزدیکان محمد اسکر در تماس با امو گفته است که او از سوی طالبان بازداشت شده بود و زیر شکنجه نیروهای طالبان کشته شده است. یک از نزدیکان محمد اسکر گفته است که 3 هفته قبل طالبان محمد اسکر را از خانهش بردند. ساعت 9 شب زیر لتکو به نام مقاومتی
به شهادت رسیده است. نزدیکان محمد اسکر می گوید که او کشاورز بوده و با طرفهای درگیر ارتباطی نداشته است. به گفته نزدیکان این کشاورز، همین گروه سالبان پیش از بازداشت و قتل محمد اسکر 4 تن دیگر را به نامهای اسمت، خداداد، حسام خان، ولی محمد باشندگان سرپل را بازداشت کردند و آنها زیر شکنجه طالبان کشته شدند. و گزارش دیگر این که رئیس جمهور اوکراین باری دیگر خواستار دریافت تسلیحات جدید و پیشرفته از اروپا برای مبارزه با روسیه شده است. زلنسکی که برای دیدار با رئیس جمهور فرانسه و صدر اعظم آلمان به پاریس رفته بود، در سخنرانیش گفته است که کشورش برای دستیابی به صلح به سلاح نیاز دارد. آقای زلنسکی قبلا در بریتانیا با مقامات این کشور دیدار کرده و خواستار دریافت هواپیماهای نظامی پیشرفته شده است. نخست وزیر بریتانیا گفته است که در مورد حمایت نظامی از اوکراین همه گزینه‌ها روی میز است، اما مشخصا نسبت به ارسال هواپیماها تعهدی نکرده است. قرار است که رئیس جمهور اوکراین امروز با رهبران اتحادیه اروپا در بروکسل دیدار کند. و گزارش دیگر این که هندوستان میگوید هیچ کشوری اجازه استفاده از خاک افغانستان برای صدور تروریسم را ندارد. اجیت دوال مشاور امنیت ملی هند گفته است که هیچ کشوری اجازه استفاده از خاک افغانستان برای فرستادن تروریسم را ندارد. و این اظهارات را روز چهارشنبه 19 دلو در پنجمین نشست دبیران شورای امنیت درباره مسائل افغانستان در مسکو مطرح کرده است. به گفته آقای دوال، یک حکومت فراگیر و با حضور نماینده های همه اقوام در افغانستان به نفع جامعه این کشور است. و همچنان گفته است که افغانستان در حال سپری کردن مرحله دشواری است و هند هرگز مردم افغانستان را در شرایط دشواری که آنها نیازمند است رها نمی کند. و افزود است که رفاه مردم افغانستان بالاترین اولویت برای هندوستان است و کشورش با همین روی کرد ادامه خواهد داد. و همچنان بر تمرکز کشورش برای فراهم کردن غذا و خدمات صحی در افغانستان تاکید کرده است. باید افزود که اشتراک کنندگان این نشست در مورد مسائل امنیت بین المللی بحث و برای حل و فصل وضعیت افغانستان تاکید کردند. بیننده های محترم کانال شهر نیوز، نظر شما در مورد خبرهای مهم امروز از افغانستان چیست؟ نظر خیش را در کامنت همین گزارش با همه به اشتراک بگذارید. تشکر از اینکه تا آخرین گزارش با ما همراه بودید. تا گزارش دیگر، خدا نگهدار.